برای تهیه این مدل آستین ابتدا الگوی اولیه آستین رو تهیه می کنیم. در این قسمت به اندازه 5 تا 7 سانتی متر بالا میریم، یه علامت اینجا میزنیم. حدود 5 سانتی متر هم اینجا پایین میایم با یک خط مستقیم، این وسط هم یه علامت میزنیم و اینو به صورت هلال این دوتا علامت رو به هم وصل میکنیم و قیچی میکنیم. این قسمت رو باز میکنم و اینو میذارم روی دلای باز پارچه. برای این قسمت هم باید اینو پلیسه بکنم. به پهنای مورد نظر که پارچه لازم داشتم و به عرض 3 برابر و نیم اون قطعه شماره 1 آستین باید پارچه داشته باشم. سعی کنین این پارچه رو یک مقدار ابتدا بیشتر در نظر بگیرین که بعداً هنگام دوخت و یا هنگام اینکه اینو میخوایم قیچی بکنیم برامون مشکل پیش نیاد. حالا پارچه رو من اتو کردم، آماده کردم و با دوخت‌های منظم و به فواصل منظم با استفاده از پایه چرخ میتونم دوخت انجام بدم و اینو پلیسه بکنم به اندازه پهنای این قسمت پایه. ببینین در نظر گرفتم و پلیسه ها رو به این اندازه میزنم که هماهنگ باشه. دوختم رو در حالت 2.5 قرار دادم. الگوها رو به این ترتیبی که میبینید میذاریم روی پارچه. این قسمت پایین آستینه که گذاشتم روی دلای باز پارچه. این هم که مچی آستینه که تا میزنم و روی مچ آستین دوخت میزنم. این هم قسمت شماره که آستین که گذاشتم روی پارچه‌ای که پلیسه کردم. ببینین از این قسمت به اندازه حدود 1 سانتی متر اینجا بیشتر من برش گذاشتم. این قسمت از اینجا تا اینجا حدود 3 سانتی متر روی دلای بسته برش اضافه گذاشتم. در تاج هم ببینین اندازه حدود 2 سانتی متر تا 2.5 سانتی متر قد این قسمت تاج رو ببینین بلندتر در نظر گرفتم. این هم که کلن به این قسمت وسط به اندازه حدود 2 تا 3 سانتی متر برش اضافه گذاشتم. حالا اینو که باز بکنم قسمت شماره 1 آستین همونطوری که قبلا دیدین توی الگو به دست آمد. یک بار هم همین قسمت شماره 1 تاج آستین ببینین مربوط به تاج آستین رو روی دلای بسته پارچه میذاریم به همان اندازه قبلی خودش. این دوتا باید که هم اندازه هم بشن. گوشه های این پلیسه ها رو با سوزن بر میدارم و نخ را میکشیم که پلیسه ها به هم نزدیکتر بشن. برای دوخت این دو قطعه شماره 1 اینی که ساده بود و اینی که پلیسه بود و یه مقدار بزرگتر اینو گذاشتم، اینها رو اینجوری روی هم منطبق میکنم. این قسمت رو که لبه ها رو که روی هم گذاشتم تا اینجا دوخت ساده، تا وسط که علامت زدم، وسط آستین که علامت زدم، این پلیسه ها رو به این طرف میخوابانم و از این به بعد برعکس پلیسه ها رو میخوابانم و یک دوخت این قسمت میزنم که این دوتا به هم متصل بشن. چون این قسمت پلیسه رو یک مقدار بزرگتر گرفتم، میخوام یه مقدار حالت پف روی آستین داشته باشه، به خاطر همین اینو حالت آستری براش دوخت میزنم.
برای اینکه این قسمت شماره 1 آستین به این شکلی که میبینین حالت پفی و همچنین این پلیسه هاش کاملا مشخص باشه، ببینین موقعی که این دوتا را به هم وصل کردم اینجا همون حالت ساده رو داره، این تاج آستینه، ولی این قسمت حالت پفی و برجسته داره. دلیل این کار اینه که من از اینجا و اینجا این قسمت رو یه مقدار بیشتر گذاشتم، همچنین در این وسط هم یک مقدار براش اضافه گذاشتم. موقعی که اینو به هم وصل کردم وسط این قطعه بالایی و وسط قطعه زیری را در اینجا با سنجاق به هم وصل کردم. در طرفین هم چند بار این کار رو انجام دادم و موقعی که خواستم روی هم منطبق بکنم از وسط به این طرف پلیسه ها را رو به این طرف خوابوندم و از وسط به این طرف هم پلیسه ها را رو به این طرف خوابوندم و طوری این پلیسه ها را روی هم چیدم که اون فضای اضافه ای را که هم در وسط هم در قد گذاشته بودم در اینجا کاملا هم اندازه قطعه زیرین شد. یک مقدار هم باز اینجا برای تاج آستین اضافه دارم که میتونم از دوخت درشت چرخ استفاده بکنم و نخ ماسوره رو یکم بکشم تا هم اندازه حلقه آستین لباس بشه بعد از اینکه این دوتا را به هم وصل کردم. ببینید الان اینجا هم همین حالت رو دارم، این قسمت بزرگتر از این قسمت، پس میتونم اینو یک مقدار با دوخت درشت چرخ نخو که یک مقدار بکشم در اینجا پلیسه ها یک مقدار به هم نزدیکتر میشن و این هم باعث میشه این پلیسه ها فاصله شون کم بشه و هم اینکه برجستگی این قسمت باز هم بیشتر میشه و حالت زیباتری پیدا میکنه. این قسمت هم چون دولاست این خط دوخت رو ما بین این دوتا قرار میدم، یک خط دوخت روش میزنم و این قسمت ما بین هر دو لایه قرار میگیره. قسمت شماره 1 آستین رو که پلیسه کرده ایم رو ما بین دو لایه قسمت شماره 2 قرار میدیم و دوخت اون رو هم انجام میدیم. سپس خط دوخت زیر دست آستین ها را هم برای هر دو لایه انجام میدیم و برمیگردانیم تا خط دوخت ها بر روی هم منطبق بشن و زاپاس دوخت مشخص نباشه. مچی آستین را هم آماده می کنیم، به مچ آستین دوخت میزنیم. حالا آستین آماده شده رو به لباس میدوزیم و تمام.